خب با نام یاد خدا من اومدم توی گیکفا خریدم، اومدم توی در واقع وریفای هم کردم، این مقدار رو به من داد. این یوزر نیم اینم سی پنلمه، در واقع میزنید روی سی پنل و این یوزر نیمتون رو وارد میکنید و پسورد رو همون که خودتون زدید، پسورد رو خودتون میدونید چیه. و البته اگر پسوردتون هم نمیدونید بیاید اینجا براتون فرستاده و مقدارش رو من میدم. من نیست که من در واقع شما بلد باشید یا نه. ایمپورت نوتیس گیکفا میزنم سیف. یه محیط سی پنل زیبا به در اختیار شما میذاره، با هیچ کدوم این کاری نداشته باشید. میان همین که من آخرسم میام چه پسورد میذارم، پسورد هم عوض میکنم که شما در واقع پسورد میتونیم اینجا در واقع بیایم ایمپورت بکنیم فایل ما رو. میگه do not upload در واقع آپلود فایل here، میگه اینجا آپلود نکنید، میگه اینجا، میگه اینجا قرارش بدید. اگر من بیام روی این قسمت کلیک بکنم این سایت من هستش که اینجا هم چیزی مقدار توش وجود داره. طبیعتا توی ایندکسی که میبینید یه ایندکسی در واقع اینجا هستش که این اتفاق براش افتاده. در حد بایت میتونید دیلیتش کنید، کانفیرم، و در نهایت اگر اینجا رفرش بکنید یه فایل وجود نداره و نمیتونید کاری بکنید. خب من فرض بکنم یه پروژه‌ای ساختم، حالا میام یه پروژه بسازم. فرض کنید یه پروژه میخوام بسازم با وب استورم، در واقع اینتلیجی PHP استورم این در واقع براتون چیز هم ساپورت میکنه، در واقع دیتابیس رو هم ساپورت میکنه و میتونید در واقع وارد PHP معین بشید و دیتابیس هم بسازید. مثلا کلا سایت خوبی هستش که براتون میتونه اطلاعات رو قرار بده و شما PHP بیارید بالا و هیچ هزینه‌ای هم نکنید و 5 گیگابایت هم چیز داره، در واقع استوریجش هستش، یا میتونید توش اطلاعات قرار بدید و 20 هم دیتابیس ساپورت میکنه تا اونجا که من خوندم توی مقاله‌اش. یا اینجا یه پروژه‌ای رو دارم من، درسته؟ نمیدونم چی. پروژه کنم. میام اینجا یه فایل هم بسازم، یه پروژکت جدید و میام اینجا اسمش رو تو دسکتاپ میذارم پروژه، یه فولدر میسازم می‌نویسم گیکفا و اوکی میکنم. هیچ کاری هم نمی‌کنم. دیس ویندو میخوام یاد بگیرید که از این پروژه استفاده کنم. هیچی توش نیست و میام اینجا یه ایندکس و یه کنترل A، گیت نمیخوام، A بابا جان A و یه ترتیب میکشه تا ایمتش را بیفته. خب من یه CSS هم براش قرار میدم و یه ایندکس در واقع ستایل اسمش هم میدونم ستایل نو لینک و میام اینجا CSS و ستایل CSS. خب اسمش هم میذارم وبسایت تستی. خب میام اینجا یه سکشن میذارم بسیار زیبا و کلاس کانتینر و توش میام یه 3-4 تا این دارم رعایت میکنم. دارم یه وبسایت انگار براتون میذارم. این باشه سکشن 1 و میام اینجا یه سکشن 1 براش قرار میدم. سکشن رو چسبونم سکشن کلاس 1 و همین برمیگردم میگم استار مارجین 0 پدینگ 0 و یه مقدار دارم برم کانتینر بیت ست باشه چند بذاریم بیتسش رو بذاریم 80% و هیتش که اوتوه و هیچ اشکالی نخواهیم کرد. البته مارجین 0 اوتو و کانتینر و کلاس نام 1
این سیستم شکل رو درست کرد، سوتی دادم، این هریتی بزنیم یعنی میشه 80% بالا، یعنی میشه در واقع 66%، میگم 100%. همه شده عوض بده. شما او میتونید کلی مقدار توش قرار بدید، مثلا پی و لارم یا اینجا اگر میام کانتینر یه فرزند بیاری به عنوان و پی و یه پدینگ هم به این میده بعد پیکسل و باکس سایزینگش رو باکس پیتسش رو میذارم 500 تا و هیتش رو میذارم 200 تا، یه باکس شادو 5 پیکسل گری و معکوسش رو هم قرار میده که مشکل تر بشه و میام اینجا اینها رو میام اینجا میزنم زیبا و مارجین 0 اوتو خوبه، بوردر ریدیوس پیکسل بهتر شد بیشتر و به این شکل با خودش هم این تعدیل میدم از 20 پیکسل و باکس سایزینگش رو بوردر باکس کنم به این شکل. هیتش کم اومد، میتونید اوورفلو بذارید 300 تا زیاد شد 250 تا. خب همچه چیزی رو درست کردم، اصلا مهم نیست، من واسه درستش کنم. یا میرم اینجا توی پروژم ایکفا کل پروژه رو اد تو آرشیو زیپ شد اینجا با اینجا دیگه وجود نداره. میرم اینجا میرم توی این قسمت آپلود، ایشون آپلوده، آپلود فایل ایکفا میاد بریزه براش ریخت اکسترکت این شکل ایشون در واقع چی شد؟ اکسترکت شد دیگه. ایشون رو میتونم نداشته باشم، یه وقت لینوکس هم عرض بشه میتونه سی اچ مود اینا هم عرض تعریف بکنم تعریف نکردم که بیام میگم آقا مثلا میتونم بخونم من کار ندارم اصلا دست نزدم. حالا بیام اینجا اگر در واقع پروژم رو رفرش بکنم میبینید سایت بالاست و میتونید استفاده بکنید، یعنی میتونید سایت رو کامپلیت اینجا بسازید و دیتابیسیش رو بعدا در واقع با پی اچ پی حالا یه سایتی رو اگر ساختم پی او یا آبجکت حالا ما یا لاراول میسازم و اساسی پنلش رو هم اونجا بررسی. امیدوارم که شده باشه و یاد گرفته باشه و تعمیرات میگه از اون زدید روی ایشون میزنید.